میخوایم ببینیم چرا بعضی از بچه‌ها از نوشتن بیزارن و علاقه‌ای به نوشتن مشق یا هومورک ندارن. این ویدیو برای بچه‌های پیش از دبستان تا سنین پایان دبستان هست. خوشحال میشم که همراه من باشید. سلام، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا کانال روانشناسی همراز هستش. ما میخوایم امروز در مورد علاقه نداشتن بچه هامون یا بیزار بودن بچه هامون به نوشتن صحبت بکنیم. ابتدای ویدیو علتهای احتمالی رو بررسی میکنیم و در ادامه میریم سراغ راهکارها. پس اگه میخواید راهکارها رو بدونید، علتها رو باید بشناسید در بچه خودتون. با توجه به علت، راهکار انتهایی ویدیو رو شما به کار بگیرید. خب وقتی از علتها صحبت میکنیم با دو مکان کار داریم، یک خونه و علتهای احتمالیش، دو مدرسه و علتهای احتمالیش. معمولاً بچه ها به 4 علت اصلی که توی خونه ما وجود داره از نوشتن بیزار میشن. اولی و مهمترینش اینه که ما تذکرهای زیاد میدیم به بچه ها یا در اونها حساسیت ایجاد میکنیم. به اصطلاح مامانهای پاک کن به دست. بالای خط نوشتی، زیر خط نوشتی، فاصله حروف رو رعایت کن، کلمه رو درست نوشتی، یا اون تکرار کردن حساسیت بیش از حد رو این که باید سر این تایم بنویسی، یا تذکر مداوم که درست مون چرا ننوشتی تکلیفتو. این از روزهای اول حس بدی به بچه ما میده. دلیل دوم اینه که باز هم از روزهای اول یا هفته‌های اول سال اول دبستان به بچه این پیام رو دادیم با رفتارهامون که درس تو خیلی مهمه، حتی مهمتر از خودت و بازی کردنت. دلیل سوم احتمالاً ضعف عضلات دست بچه ها هست. در مورد تمام موارد راهکار دارم، انتهای ویدیو همش رو میگم خدمتتون. و یه عامل دیگه‌ای که تو خونه باید بهش دقت بکنیم، عامل حواس پرتی هستش. مثلا بچه تایمی که داره تکلیفش رو انجام میده، شاید ما داریم به بچه کوچیکتر شیر میدیم، یا داریم بچه کوچیک رو تعویض میکنیم، یا خواهر و برادر بزرگترش دارن تلویزیون میبینن، یا با همدیگه داریم صحبت میکنیم، تلفن دستمونه. پس یا تایمش یا مکانش داره باعث حواس پرتی بچه‌مون میشه. و بریم سراغ مکان دوم، یعنی مدرسه و علتهاش رو با هم دیگه بررسی کنیم. اولین و مهمترین علت این هستش که بچه ما توی مدرسه با معلمش ارتباط برقرار نکرده. احساس میکنه که معلم اونو دوست نداره، یا شاید بچه ما معلم رو دوست نداره و احساس میکنه که این ارتباط عاطفی ایجاد نشده. علت دوم که تو مدرسه باید بررسیش بکنیم، دوستا یا بغل دستی بچه‌مون هست. احتمالاً بغل دستی داره سر به سرش میذاره، هر روز مدادشو میگیره، پشت سری شاید لگد بهش میزنه، شاید در مسخرش میکنه، یه موضوعی داره توی مدرسه اذیتش میکنه. خصوصاً بچه‌هایی که سال اول یا دوم مدرسه هستن و این اذیت رو، چون رابطه علت معلولی رو بچه‌ها نمیدونن، نمیتونن بیان به ما توضیح بدن. فقط چیزایی که لینک میشه به مدرسه و مرتبط با مدرسه هست اونها رو آزار میده. پس میتونه یکی از علتهایی باشه که توی خونه راغب نباشه و تکلیف انجام نده. علت سوم تکلیف زیاده. شاید متاسفانه دانش آموز شما، فرزند شما توی کشوری، مدرسه‌ای داره زندگی میکنه، با معلمی سر و کار داره که هنوز معلمش معتقده که باید تکلیف خونه خیلی زیاد باشه، نوشتن باید خیلی زیاد باشه و تکرار تا بچه‌ها یاد بگیرن. این میتونه یکی از علتهایی باشه که بچه‌ها دلزده میشن و دیگه دوست ندارن تکلیف انجام بدن. و علت دیگه‌ای که تو مدرسه وجود داره بحث اختلال‌های یادگیری هستش، یا بهتره بگم اختلال نوشتن مرتبط به موضوع ما میشه. از اسم اختلال نترسید، موضوع خطرناکی نیستش. بچه‌های خیلی باهوشی رو من به تجربه دیدم که این اختلال یادگیری رو دارن. توضیح خیلی ساده‌ش هم این هستش که بچه ما اتفاقا میتونه خیلی هم باهوش باشه، بهره هوشی خوبی داشته باشه، همه درس ها رو خوب یاد میگیره، گیراییش تو درس ها خوب هست، فقط تو 3 تا از درس ها احتمالاً ضعیفه، معمولاً هم تو یکی از این 3 تا، یا نوشتن، یا خواندن، یا ریاضی. مرتبط با ویدیو ما میشه موضوع نوشتن. پس اگه بچه ما درس‌های دیگر رو خوب متوجه میشه، احتمالاً نمره خیلی بالایی داره، اصلا خوب یاد میگیره مطالب و مشکلی نداره. فقط تو این زمینه خیلی مشکل داره، ضعف داره و دیر یاد میگیره،
حروف تو ذهنش نمیمونن، کلمات تو ذهنش نمیمونن و به سختی نوشتن رو داره انجام میده، احتمال داره که بحث اختلال یادگیری باشه. بازم تو راهکارها حتما در موردش توضیح میدم. دوستان قدیمی میدونن که ویدیوهای من همیشه راهکار داره. لطفاً قبل از اینکه بریم سراغ راهکارها به این یک جمله توجه کنید. بعد از راهکارها میخوام بگم چه کارهایی رو نباید بکنیم. وقتی اونها رو هم انجام بدیم به همراه بقیه مطالب این ویدیو، بچه‌هامون عاشق درس خوندن و کتاب و نوشتن میشن. اولین و مهمترین راهکار یک راهکار ذهنیه. بعد میریم سراغ راهکارهای عملی. یعنی اینکه ذهن بچه‌مون رو آماده بکنیم برای آموزش پذیری. چطوری؟ اینکه پیام ما در رفتارهامون به بچه‌مون این باشه که بازی کردن تو و تایم استراحتت برای ما اولویته. بعد درس خوندنه. شاید ترس‌ها و نگرانی‌ها بیاد تو ذهن شما که خب چجوری بس بچه‌ها درس بخونن، چجوری مسئولیت پذیر بشن. مطمئن باشید مطالعات روانشناسی و تجربه من اینو نشون میده که اگر شما این پیام رو به بچه بدید، اون اتفاقا مسئولیت پذیرتر و درس خوندتر خواهد شد. راهکارهای عملی: یک، کنارش بشینیم تا انتهای کلاس اول یا اواسط کلاس دوم کنار بچه‌ها بشینیم. اولین تجربهشونه، یه عادت جدید، نیاز دارن که ما همراه اونا بشینیم، شاید احساس امنیت بیشتری میکنن. دو، نوشتن رو براشون جذاب بکنیم. حالا دفترهای رنگی که میتونیم تهیه بکنیم یا مداد یا لوازم نوشتن جذابی براشون بگیریم. سومین کاری که میتونیم بکنیم اینه که با هم یه نقاشی یا یه طراحی رنگامیزی دور صفحه هایی که میخواد تکلیفش رو توش انجام بده با هم انجام بدیم. یعنی اولی حالت فان و تفریح و سرگرمی داشته باشه و بعداً انجام تکلیف باشه. راهکار بعدی اینه که اگر نوشتن براش خیلی سخته، احتمالاً اون بحث عضلات دست که عرض کردم خدمتتون یا اختلال نوشتن رو داره. اینجا بیایم به غیر از روش قدیمی و مرسوم مداد و کاغذ از روش‌های جایگزین استفاده کنیم. مثلا تخته وایت بورد یا ماژیک استفاده کنیم یا توی سینی نمک یا شن یا ماسه بریزیم و بچه با انگشتش بنویسه، یا اینکه روی کمر فرزندمون بنویسیم، اونم رو کمر ما بنویسه کلمات رو یا حروف رو، یا توی هوا تو آسمون بنویسه، یا اینکه ما خودمون 3 تا 4 تا کلمه بنویسیم و توی اونا یه کلمه یه غلط داشته باشه، یه اشتباه داشته باشه و به بچه بگیم اون رو تشخیص بده، یا روی بادکنک یا توپ بنویسیم و برای همدیگه بندازیم. پس منظور اینه که به شکل بازی در بیاریم روش نوشتن رو برای بچه‌مون. یه کار دیگه ای که میتونیم بکنیم و جزو راهکارهای خیلی خوب هست اینه که تایم بذاریم برای بچه‌ها. به خاطر اینکه عرض کردم ما میخوایم یه عادت جدید ایجاد بکنیم، پس میخوایم برنامه ریزی و مسئولیت پذیری رو به بچه یاد بدیم از همون سنین دبستان. کلاس اول و دوم ما برنامه ریزی میکنیم، پس بهش میگیم این ساعت از مدرسه میای، استراحت میکنی، بازی میکنی، برنامه کودکتو میبینی، تفریحتو داری و بعد مثلا ساعت 4، 5 یا 6 بعد از ظهر حالا یه تایمی داری برای نیم ساعت، 1 ساعت، هر چقدر که نیاز هست برای انجام تکلیفات. برای اینکه این قانونی که گذاشتیم رو بچه انجام بده و با ما پیش بیاد، نیاز داره هفته‌های اول بهش یه انگیزه بیرونی بدیم. پس هر هفته که تکلیفش رو به موقع انجام داد، براش یه جایزه میگیریم. جایزه هم همیشه گرفتنی نیست. گاهی وقتا باهاش یه اکتیویتی، فعالیتی رو انجام میدیم، گاهی وقتا سورپرایزی براش یه چیزی میپزیم یا تهیه میکنیم. پس همیشه خریدنی نیستش. دیگه که میتونه کمک بکنه بازی‌های تمرکزی هستن. وقتی بچه ما تمرکز بیشتری داره، نوشتن مشق کمتر اذیتش میکنه. یه بازی که میتونم پیشنهاد بدم اینه که اگه قالی یا قالیچه‌ای دارید که دورش حاشیه‌ای داره یا روی کفش، میتونید مسیر رو ایجاد بکنید و بچه‌ها روی اون راه برن، دستاشون رو باز بکنن و روی سرشون کتاب بذارن و براشون تایم بگیرید، هی بتونن تایم بیشتری این مسیر رو طی بکنن بدون اینکه اون کتاب بیفته، کمک میکنه. یه بازی دیگه که قدیمی‌ها تجربهشو داریم و تو مدرسه با معلم‌ها زیاد انجام میدادیم، این که اشیاء و وسایل رو مخفی میکنیم و اون شخص باید بیاد و تشخیص بده که چی جابجا شده یا نیستش. بازی‌های زیادی توی اینترنت هستن، میتونید سرچ بکنید. یه راهکار دیگه بازی‌های عضلانی هست. بازی‌های عضلانی اونایی هستش که میخواد کمک کنه به عضلات ریز و درشت بچه‌ها، عضلات انگشتان و تا عضلات ساعد. بهترین بازی که برای اینجا پیشنهاد میکنم
اینی که دست برتر بچه رو بشناسیم، یعنی اینکه چپ دست یا راست دست، اون دستی که باهاش قاشق رو میگیره یا احیانا با قیچی کار میکنه، با همون دستم باید مداد و خودکار رو بگیره. خب اگر دست قالبش رو تشخیص دادیم، حالا بهش میگیم که کاغذ باطله رو مچاله بکنه و پرتاب بکنه توی ظرفی که گذاشتیم. هم عضلات ریز درگیر میشن، هم عضلات درشت. یا بازی هایی مثل رنگ انگشتی، مثل خمیر بازی، مثل لگو سازی، نقاشی کردن، یا بازیهایی که الان تو ذهن شما میاد و عضلات دست رو درگیر میکنه. حتما باید بچه یه چیز حدود 1 ساعت انواع این بازی ها رو طی روز انجام بده. یه نکته فقط داره، اونم اینه که به شکل تمرین نباشه و اجبار. بچه ها بعد از یه مدت با ما همکاری نمیکنن، به شکل بازی و سرگرمی باشه. و آخرین راهکاری که میگم خدمتتون اینه که اگه علتهایی که تشخیص دادیم واسه مدرسه بود، میریم سراغ مدرسه، با مدیر، با معلم صحبت میکنیم، متخصصین این کارن، از اونا کمک و راهنمایی میخوان. فقط داخل پرانتز اینو بگم که قبل از اینکه مدرسه بچه رو انتخاب بکنیم، 2 تا نکته خیلی کمکمون میکنه. یکی این که از پدر مادرایی که بچه‌هاشون اون مدرسه میرفتن بپرسیم ببینیم مدرسه خوبی هست. 2 اینکه معلم کلاس اول و دوم حتما مهربون و صبور باشه. خیلی مهمتر از تخصص و علمشه. اگر داد بزنه، اگر سختگیر باشه، بچه ما از درس زده میشه و احتمال داره که از نوشتن هم بیزار بشه. و اما چه کارهایی نکنیم؟ وقتی بچه‌مون نوشتن رو دوست نداره یا خوب نمی‌نویسه، با اون استانداردهای ذهنی ما یا اون چیزی که ما میدونیم یا آموزش دیدیم طبق اون پیش نمیره، سرزنش نکنیم، تحقیر نکنیم، داد نزنیم، مقایسه نکنیم. گاهی وقتا حتی پدر مادرها به من میگن که موقع مشق نوشتن یا هومورک بچه‌ها انقدر عصبانی میشیم که کار به کتک کاری میرسه. مگر معلم توی مدرسه کار من و شما رو انجام میده، موی بچه ما رو شونه میکنه، نظافتش رو انجام میده؟ نه، وظیفه ای نداره. چرا ما وظیفه مدرسه و معلم رو درش مداخله میکنیم؟ اگر حوصله داریم، صبور هستیم، کنار بچه بشینیم و همراهیش بکنیم. اگر نه، معلم خصوصی بگیریم، از یه دوست یا فامیل کمک بگیریم، یا به معلمش بگیم، صادقانه بگیم رابطه عاطفی ما داره خراب میشه. من حوصله و صبوری این که کنار بچه بشینم و بچه 2 بار 3 بار 10 بار اشتباه بنویسه رو ندارم. از معلم کمک بگیرید. اون معلم آموزش دیده، متخصص این کاره، ولی من و شما بلد نیستیم. چرا باید مداخله کنیم در کاری که بلد نیستیم و بعد بچه رو سرزنشش بکنیم؟ برای اینکه راه‌های تشویق کردن رو یاد بگیریم و خیلی مهم و کاربردی هست، یک ویدیو دارم که داره بهتون پیشنهاد میشه. حتما ببینید.